اما خدا دونه بیدبار رازیل خلیفه تو مرسو. سلام علیکم خلیفه جان. سلام علیکم جور بخیر. جان جور میشه خدا معرفی بکنی؟ تقریبا تو سه تا چنگور محمد صابر. چی میکنی؟ مسئول چی هستی؟ مسئول دکانداری کردن. دکانداری خود رقم هستی؟ کدام رقم دکانداری؟ دکانداری بیادر وطنداری میکنه. دکانداری یعنی فروش چی چیزاست؟ کل چیزو خوبه. مایا ما دوستا میبینین استاد پیساب کشور هست، کسایی که فرمایش داده برشان فرمایشان میته و پولشان میگیره. چطور خلیفه جان فروشتان چطوره؟ خدا شکر است. سابق دکان تا خود بود گزارش دیگه که ثبت کردم. دفعه نام اقدام کلان ساختیم علت چیه؟ آشپزخانه را طرف آوردیم. دکان دیگر آشپزخانه طرف آوردیم. دکان کمک علتش چیه است؟ مشتریان هم مقدار زیاد شده است. کارم خلاص شد. صحیح. خب روزانه چقدر فروش دارین؟ هموش هم شکر است دیگه. روزی یک 50 کیلو 30 کیلو فروش است. کدام چیزا رو میفروشین شما اینجا؟ قابلی و چیزا خود ندارین؟ از کارتون راضی هستین؟ زنده باشه استاد جان. استاد جان این هم دکاندار بود و این هم فرمایش مردمایی که داخل آشپزخانه کار میکنن و این هم کل فرمایشایی که مردم دادن بوده مثلا بود بالاخره بود. اینجا ببینید این منتظر ازی هستن نامدارا. مسئله چیزا بانه بچه. بچه مسئله نزن. مایی لکره مسئله نزن. مایی لکره مسئله نزن.